اگر عاشق شیرینی‌های شیک و مجلسی هستید ولی در عین حال دوست دارید که فوق‌العاده راحت و خوشمزه باشه، پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیو رو از دست ندید. سلام به خوشمزه پزای کانال، به آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدید. بریم که با هم 3 سوته این شیرینی فوق‌العاده رو آماده کنیم. برای این شیرینی یک بسته بیسکویت پتیبور رو داخل ظرف میریزیم و اونها رو با هر شکلی که راحت هستید به صورت پودر در بیارید. من داخل آسیاب ریختم و بعد از اینکه بیسکویت ها رو کامل به این شکل پودر کردم، نصف بسته خامه صبحانه صورتی رنگ رو داخل ظرف میریزیم و با پودرمون کامل مخلوط میکنیم. بعد از اینکه پودرتون رو مخلوط کردید با خامه، اگر احساس کردید که خمیرتون خیلی زیاده از حد شل و چسبنده هست، میتونید یه مقدار بهش پودر بیسکویت اضافه کنید و اگر احساس کردید که کمی خشکه، میتونید یه مقدار کم بهش خامه بزنید تا میزان بیسکویت و خامه با هم بالانس بشه و یه خمیر لطیفی داشته باشید که خیلی زیاده از حد چسبنده نیست. مواد رو با هم خوب مخلوط میکنید. خوبی این شیرینی این هستش که دیگه نیازی به پخت نداره و برای مناسبت هایی که خیلی یهویی اتفاق میفته یا حتی برای شب یلدا یه گزینه فوق‌العاده شیک و خوشمزه و مجلسیه. یک مقدار از خمیرم رو بر میدارم و اون رو داخل رینگی که دارم قرار میدم. سطح خمیر رو کامل صاف میکنم و بعد وسط خمیر رو باید یه مقدار گود کنید. این سایز رینگ بستگی به دلخواه شما داره. اگر دوست دارید که شیرینی بزرگتری داشته باشید، از رینگ بزرگتر استفاده کنید و بالعکس، یا حتی میتونید از انواع قالب هایی که دارید استفاده کنید. یه مقدار وسط خمیر رو من بعد از اینکه گود کردم اون رو آهسته از قالب جدا میکنم. برای اینکه راحت تر بتونید با قالبتون کار کنید، میتونید قالبتون رو قبل از اینکه خمیر رو داخلش بذارید یه مقدار نمناک کنید. خمیر رو آهسته از داخل قالب خارج میکنیم. اگر جایی از خمیرتون دیدید که فرمش رو از دست داده، خیلی راحت میتونید فرمش رو درست کنید و اون رو به شکل اولیه در بیارید. اگر احیانا کار کردن با خمیر براتون یه مقدار مشکل بود بعد از اینکه قالب زدید، میتونید 2-3 دقیقه داخل یخچال قرار بدید، یه مقدار خودش رو بگیره و بعد ادامه بدید. بعد از اینکه شیرینی رو قالب زدید، داخل پودر نارگیل بغلتونید و بعد از اون باید از مارمالاد یا ژله یا هر مغزی که دوست داشتید استفاده کنید. من از یه مقدار ژله آلبالو استفاده کردم. ژله ها رو داخل شیرینی ها میریزم. بعد از اینکه ژله یه مقدار خودش رو گرفت، شکلات بنماری شده بهش اضافه میکنیم. یه مقدار از شکلات سکه‌ای سفید رو یا تخته‌ای رو خورد کنید، داخل ظرف بریزید، روی بخار کتری یا سماور قرار بدید. شکلات یه مقدار که به حالت مایع در اومد، میتونید بر اساس وزن شکلات یه مقدار خیلی کم بهش روغن مایع بزنید که شکلاتتون بعد از سرد شدن خیلی زیاده از حد سفت نشه. مثلا برای 50 گرم شکلات حدود 1 تا 2 قاشق شربت خوری روغن مایع کافیه. بعد که خوب هم زدید، شکلاتتون رو بریزید داخل شیرینیتون و من یه مقدار بعد از اینکه شکلات رو اضافه کردم، قبل از اینکه شکلات کامل ببنده، یه مقدار ژله روی شکلات ریختم و یه طرح‌هایی روی شیرینیم ایجاد کردم برای زیبایی بیشتر. شما میتونید از انواع مغزی ها استفاده کنید یا به صورت ساده سرو کنید. این شیرینی فوق‌العاده راحته و فوق‌العاده با ژله آلبالویی که من استفاده کردم خوشمزه شده بود. شما انواع مارمالاد یا شکلاتایی که دوست دارید رو میتونید به صورت مایع استفاده کنید و طعم فوق‌العاده‌ای به شیرینیتون بدید. اگر از این شیرینی خوشتون اومده، پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیو رو که لینکش رو اینجا با شما به اشتراک گذاشتم رو از دست ندید. مطمئنم که عاشق سادگی و خوشمزگی این شیرینی میشید و برای این ایام بسیار مناسبه. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.